هست دریاهای فضلش بیدریغ، در بری آن جرمها چون اشک میخ. رحمتی او بین که با پیغمبر، در عتاب آمد برای کافر. حق تعالی گفت قارون زار زار خواند ای موسی تو را 70 بار، تو ندادی هیچ بار او را جواب. ولی حضرت دوملا قبل از نماز تراویح قصه قارون را گفت میکنم، اما از بس که وقت تنگای دیگه دستگیر کردن نتوانست. قارون وقتی که خیانت کرد، وقتی که به حضرت موسی تهمت زد و حضرت موسی پیش خدا شکایت کرد، حضرت خداوندی گفت یا موسی این زمین در اختیار دادم، هر فرمان دادی اجرا میکنم. موسی از فرط خشم و غضب گفت ای زمین با تمام مال ثروتش بکشش. زمین کشیده است قارون و قارون گردنکش کج یا موسی یا موسی، تا زمانی که زیر خاک شد دهنش محکم شد 70 مرتبه یا موسی یا موسی گفته است. اگه خدای بزرگ ببینه به حضرت موسی چی میگه؟ حق تعالی گفت قارون زار زار خواند ای موسی تو را 70 بار، تو ندادی هیچ بار او را جواب. گر بزاری یک رحم کرده خطاب، شاخ شرک از جان او برکندمی، خلعت دین بر سرش افکندمی. اگر گفت این بدبخت جای ما 70 بار موسی گفتن، اقلا یک بار یا الله میگفت، من امیر هدایت میکردم، از شرک خلاصش میکردم. استغاث بک عبادی فلم ترحمهم. امام غزالی آورده است قصه را در احیاء العلوم، میگه خداوند به حضرت موسی گفت استغاث بک عبادی فلم ترحمهم، بنده های من از تو کمک خواستم تو رحم نکردی. و عزتی و جلالی لو دعونی لوجدونی قریبا مجیبا. قسم به عزت جلالم اگر مرا دعوت میکردن اجابت میکردم. تو ندادی هیچ بار او را جواب. خاکسارش سر فرو بردی به خاک، گر تو او را آفریده بودی در عذابش آرمیده بودی. اگر تو ایره خلق میکردی آیا در همه عذاب و عقوبتش صبر کرده میتونستی؟ آن که بر بی رحمتان رحمت کند، اهل رحمت را ولی نعمت کند. او پروردگاره که بر بی رحمتان رحمت بکنه. آخی الحمدلله ما و شما اهل روز رمضان هستیم، ما اهل قرآن هستیم، اهل قرآن اهل الله هستند. البته که دعای ما پیش پروردگار اجابت میشه. رحمتی او بین که با پیغمبر در عتاب آمد برای کافره. این رحمت خدا را شما معاینه کنید که با یک پیغمبر اولوالعزم بزرگ خودش از برای یک کافر عتاب کرده است. حق تعالی گفت قارون زار زار خواند ای موسی تو را 70 بار، تو ندادی هیچ بار او را جواب. گر بزاری یک رحم کردی خطاب، شاخ شرک از جان او برکندمه، خلعت دین بر سرش افکندمه. امام قرطبی در تفسیر معروفش روایت میکند، یک روایت اسرائیلی را که خداوند وحی فرستاد به حضرت موسی، گفت یا موسی استغاث بک عبادی فلم ترحمهم. ای موسی گفت بعضی از بندگان من از تو کمک خواستن، به سوی تو دست امید دراز کردن، تو رحم نکردی، تو به جانشو رحم نکردی. و عزتی و جلالی لو انهم دعونی لوجدونی قریبا مجیبا. قسم به عزت جلالم گفت اگر او جوانمرد و خانه سوخته کافر قارون یا موسی نمیگفت یا الله میگفت، نجاتش میدادم. تو ندادی هیچ بار او را جواب. 70 بار یا موسی گفت. خاکسارش سر فرو بردی به خاک. واقعا
خوبش کرد خداوند در همون زیر زمین کشید بردش. این پروردگار بسیار مهربان است، بسیار رحیم است، بسیار غفور است. همون یا الله گفتن ایمو هم به عنایت خدا است، به هدایت خدا است. خدای تعالی بعضی بنده هاش از همون عنایت از هدایتش محروم میگردونه، از جمله همین کثافت قارون. ببینه جای آن که یا الله بگه یا موسی گفت، حضرت موسی هم ترحمش نکرد. مخلوق ترحم نمیکنه در زیر خاک. بعضی ها را همون جاشو زیر خاکه، بعضی خاک پناه ها را. خداوندی مهربان ببینه که مهلت شو میتا، وقت شو میتا که شاید همین بخت بیایم، شاید توبه کنه. اما افسوس، صد افسوس که بعضی ها از این وقت دادن پروردگار دیگر خلاصه ها میبرورن و تا چند بیشتر زیادتر در همون کفر، در نفاق خودشو غوطه‌ور شدن میگیرن. در تو او را آفریده بودیه، در عذابش آرمیده بودیه. خداوند حضرت موسی را میگه که اگر تامو قارون خلق میکردی پسرت میشید، در عذابی همو طاقت کرده میتونستی. آن که بر بی رحمتان رحمت کند، اهل نعمت را، اهل رحمت را ولی نعمت کند. خدایی که بر بی رحمتان رحمت میکند، اهل رحمت ولی نعمت میکند. پس اذا سألت فاسأل الله، اگر سوال میکنی از خدا بکن. و اذا استعنت فاستعین بالله، اگر کمک هم میخواهی فقط از خدا کمک بخواه. افسوس، صد افسوس. پیش مزار میروند، در هر یک درختی مزار میبینی صدها رشته ها گره زدگی، بندها بستگی. از درخت، از مرده و از مزار مراد میطلبند، کمک میخواهند. یا اللهی بزرگ، و رفتی مزار ساز کردی، تو قرآن بخون بر روح او ببخش که فایده و منفعت ببره. نخود تو حالی هم از مرده کمک بخواهی. او بزرگا خدمت کردن، دین عزیز مبارک مثل یک آتش پاره در کف دست گرفته و به ما و شما آوردن رساندن. امروز او بیچاره خودشو به امیدن که یک شخص مسلمان در حقشو دعا کنه، دعای خیر کنه، یک کف دعا را از اونا دریغ نداره. حالی ما ای مرودها طلب میکنیم. تا چند به زیارت مقابر امرت گذرانی ای فسرده، یک گربه زنده پیش عارف بهتر ز 1000 شیر مرده. بس از گربه پرستی، بس کنه دیگه گربه پرستی را از برای خدا. برای اهل سنت و جماعت نمیزیبه. در مسجد حضرت مولانا میروند، در یک مسجد نازنین زیبا، جای آن که 2 رکعت نماز بخونن، در گرد قبر طواف میکنن. نمیدونم به چی کارهای ابلهانه مشغول هستند. و متاسفانه بعضی ها از خدا نه، از درومت میترسن یا یگان علت دیگه دارن. به جای آن که مردم منع کنن، برعکس کسایی را که نصیحت شو کنن با بازشو میدارن که کاردار نشه. هر کاری خیر، هر عمل خیر تا زمان به خاطر خدا انجام داده می شود، خدا صاحب او کار را نگه می داره، محافظتش میکنه. زیان و گزند کسی به او نمی رسد. اما به خاطر دنیا شد وای به حالش که او کثافت از یک رشته می ترسه، از یک بند تناب می ترسه، از یک درخت می ترسه. سخنش هم اثر نمیکنه دیگه. ها طمع داره، بگذار همون رشته را در درخت چنار ببنده و بیاره 10 سوم کیسه بدوزه. ای سرت مانه او 10 سومت بگه در پیش خدا مسئول جواب میگوی. من کسایی را در نظر دارم که مسئولیت دارن برای پند نصیحتی مردم، اما افسوس، صد افسوس که برای همون 10 سوم و 20 سوم از بحر شریعت میگذرن. در عصر 6 میلادی در عالم 2 دین اهل کتاب موجود بود. باقی مانده همه شرک و همه کفر و همه طبیعت پرستی و آتش پرستی و گاو پرستی و بت پرستی و امثال این. 2 دین کتاب، یک دین یهود و دیگر دین نصرانی. یهودی ها
اگر چند ملت موحد بدن، اگر چند اکثر کل پیغمبران خدا از میان این ملت مبعوث گشته است، اگر چند که شریعت حضرت ابراهیم علیه السلام، شریعت حضرت موسی علیه السلام، شریعت هارون و امثال اینها در بینشون رایج بود، اما متاسفانه در عصر شش علاقه به سبب پراکنده شدن، به سبب بدعت های زیاده که اختیار کردند، به سبب تأثیر ملت خلقهایی که بالای یهود غلبه کرده و آیین رسم رسوم خودشون در بالای مردم یهود تحمیل کرده بودند، علاقه دیگر موحد اونها را نامیده نمیشد. واقعا امام ابوالحسن ندوی معرخ بسیار بزرگ اسلامی و جهانی از انسیکلوپدیای یهود اقتباسات آورده است. وقتی میخوری در تعجب میمانی که اصلا میگوید بنی اسرائیل یهودی ها به بتپرستی یک میل به نهایت زیاده داشتند، بسیار میل رغبت و قوی بود. اگر چند اینقدر پیغمبر موحد در بینشون مبعوث شده است، اگر چند همیشه دعوتشون میکرد، اما باز در یک گوشه قلبشون همیشه یک جا بود برای بت که مثالش برای مثال دور رفتن در کار نیست. قرآن ده ها مثال باریز از برای ما و شما میدهد، تورات و انجیل ده ها مثال باریز از برای ما و شما میدهد. حتی در زمان موسی علیه السلام پیامبر اولوالعزم، یکی از 5 پیامبران بزرگترین خدا که در روی زمین مبعوث گشته‌اند، پیغمبری که معجزه هاش همراهش بدن، عصای حضرت موسی و ید بیضا همیشه همراهش بدن، معجزه هایی که تمام بنی اسرائیل در زمان حیات بدن موسی علیه السلام اونا را دید. پیغمبری که نجات شد بنی اسرائیل از ظلم فرعون، از قتل و خونریزی هایی که فرعون و فرعونی ها نسبت این قوم دایر می ساختند. اما ببینه که در یک مدتی که حضرت موسی علیه السلام با درخواست طلب بنی اسرائیل به کوه طور رفته بود از برای آوردن لوحا، تاز یک بار دیگه با اثبات شو کنه که آخه من پیغمبر خدا هستم، این دین خدا هست، گوساله پرست شدن. سامری یک گوساله را از طلا درست کرد، با لعل زبرجد زینتش داد و مردم بنی اسرائیل در رز همین گوساله سجده میکردند، گوساله پرست شدند. حضرت مولوی روم میفرماید گفت موسی با یک مردی کمال که بداندیش از تعصب و زلال 100 گمانت بود در پیغمبریم، با چنین اوصاف این خلقی کریم. موسی میگه به یک نفر از همون بنی اسرائیل که از راهباشو بود مراجعت کرد که روی تو در قور، گفت ملعون، من پیغمبر خدا، یک پیغمبر نازنین، 100 شک شبهه نسبت من در دل داشتی و داری، با وجود آن که اینقدر اخلاق حمیده دارم، با وجود آن که معجزه های ابد زنده دارم، با وجود آن که دیدی که معجزه من عصای من چه نوع سحر ساحرای فرعون فرو برد، اما در دل تو تا حال شک و شبهه هست. 100,000 معجزه دیدی زی من، 100 گمانت میفزود و شک زن. گرد از دریا برآوردم نهان، تا رهیدت از شر فرعونیان. 100 معجزه برای به چشم سر دیدید. گرد از دریا برآوردن یعنی همه چنگ خاک زیر بحر بالا کردن. وقتی که حضرت موسی علیه السلام به امر پروردگار عصاش در داخل بحر پرتاف، بحر بدن نیمه تقسیم شد و بند کردن در صورتی که از دو طرف آب مثل یک سد بزرگ اسکندری ایستادگی بود. حتی گرد و غبار یعنی همه قم زیر دریا، زیر بحر چنگ و غبارش برخواست.
ز آسمان 40 ساله کاسه و خوان رسید، از دعایم جوی از سنگ پرید. روی شما در گور گفت مدت 40 سال به دعای من و به التجای من پروردگار به یگان مشقت رنج از آسمان نعمتاش برای شما میفرستاد، در جان تو راحت کرده، به یگان کار میخورده. از دعای من از سنگ جو پرید. حضرت موسی به عصاش یک ضربه زد در یک سنگ در بیابان بی آب و گیاه، 12 یک جبار خارج شد، به 12 حصه تقسیم بود برای 12 سبط یهود که با بین همدیگر جنگ نیزا نکنن. این اسرائیلی هایی که هیچ وقت آرام ایستاده نمیتونن. بانگ زد گوساله از جادویی، سجده کردی که خدای من تی. آخه روی شما در گور گفت که همه قدر معجزه های مرا دیده، تا به حال شک شبهه در من داره و در پیغمبری داره. یک گوساله بیجان یک بار همون صدای با استش برآمد، در پیشش سر مانده و سجده کرده که تو خدای ما هستی. چه نبودی بدگمان در حق او، چه نهادی سر چنین ای زیشت خو. آتا چرا در این شک شبهه نکردی؟ چرا نگفتی که یک تحقیقش کنم؟ یک گوساله خالیه که عقل نداره، فراست نداره، چه خیل صدا میبروره، جان نداره. سامری خود کی باشد در جهان که خدای برتراشد ای سگان. خودش سامری سگی کی است که او خدا میتراشیده است؟ این خدا برای شما را بازی ششیده است که یک آدم ابله میگرفته است از پیش خود میتراشیده استش. پیش گاو سجده کردی از خری، گشت عقلت صید سحری سامری. با همه عقل فراست، با این دعوا که ما افضل ترین مخلوق بشریم، نعوذ بالله ما بنده های برگزیده خدا هستیم، گفته ادعا میگیره در پیش یک گوساله گفت سجده کرده. بعد حضرت مولوی شرح میده چون که هر جنسی را باید جنس خود، گاو سوی شیر نر کی رو نهد. برای پیروی موسی علیه السلام یک ملت، یک خلق مثل امت محمد صلی الله علیه و سلم لازم بود. هر جنس به جنسی خودش پرواز میکنه. هیچ وقت گاو با شیر نر رفیق دوست شده نمیتونه. حضرت موسی شیر بود. این قبیله گاوها و گوسفندا و قبیله میمون ها همچنانه که خداوند در قرآن وصف میکنه که یا قرده خاصعین هستند بنی اسرائیل، میمون های خارزار شده و ذلیل شده هستند. اینا از کجا با شیر میتونن که معامله کنند خوب بگیرند؟ آن ابو بکر از محمد برد بو، گفت هذا لیس وجه کاذب. حضرت ابو بکر صدیق شیر خصال بود، از محمد صلی الله علیه و سلم در کرد، با فراست دریافت که این پیغمبر خدا است. گفت این چهره به چهره کسایی نمیمونه که دروغ میگن. از چنین شخص دروغ انتظار شدن یک حماقت است، امر محال است. چه نبود بوجهل از اصحاب درد، دید 100 شقی قمر باور نکرد. اما ابو جهل ملعونه که خدای تعالی هدایتش نکرده بود، از شیر مردای خدا نبود، با چشم خود شقی قمر دید که در آسمان چی نو با اشاره انگشت سبابه محمد صلی الله علیه و سلم خداوند ماه 10 حصه تقسیم کرد، اما باورش ناومد، باورش نکرد. آینه دل صاف باید تا در او، واشناسی صورت زشت از نکو. ایشون بباره رحمتی. آینه دل صاف باید تا در او، واشناسی صورت زشت از نکو. برای آنکه صورت زشت از نکو فرق کنه، برای آنکه ابو بکر از ابو جهل فرق کنه. شان مولانا را رفتین خوش آمدی بویش پیشش بیاریم. یک کس مهمان خدا نگهبانش باشه. بشینی بشینی. پس مردم یهود
که یک وقت موحد بدن مردم دیگر تعلیم توحید میدادن، در عصر شش علکی تمایل بت پرستی، تمایل فرعون پرستی در وجود چو پیدا شد. دیگر این یهودی ها او یهودی های نبودن که در عهد حضرت موسی علیه السلام، در عهد یوشع ابن نون و امثال اینا ظهور کرده بودن. یعنی که دیگه اینا را اهل کتاب گفتن، اهل کتاب بدن، اما میگیم که مشرکای اهل کتاب هستند، کفار اهل کتاب هستند که بعداً عقیده خود گم کردن. حتی در انسیکلوپدیا یهود آمده است میگوید یهودی ها هم پیش از تبعید به ملک بابل و هم بعد از او، شما میدونید نه تبعید به ملک بابل چی واقع شد، بعد از پیغمبرها، بعد از پیغمبرکشی این بدبختا به غضب خدا گرفتار شدند و بختالنصر پادشاهی بابل بیت المقدس ضبط کرد، مسجد حضرت سلیمان به خاک یکسان کرد، در بیت المقدس در شهر پیغمبرها جو کورید، مردم یهود اکثر کلش از دم شمشیر گذراند. او کسایی را که زنده مونده بودند خاصتا زن و کودکان را به غلامی فروختند و بیت المقدس را دیگه خالی کردند، نگذاشتند کسی در اوج زندگی کند. همین را تبعید یهود میگویند، هم پیش از تبعید یهود و هم بعد از تبعیدشون، یعنی بعد بازگشت کردنشون از بیت المقدس. بعدا وقتی که کوروش شاه فارس بابل ضبط کرده گرفت و این مردم بنی اسرائیل که بسیار زیرک بلا هستند، یکی از زیباترین دختران خود برای کوروش هدیه کردند. کوروش به زنیش گرفت، بسیار زیبا صورت بود و توسط پند نصیحت های او، توسط گفتن های همو زن به بنی اسرائیل ترحم کرد، آزادشان کرد، امر کرد که با بیت المقدس برگردند بیایند. این در عصرهای 5 قبل از میلاد بود، عصر 5 قبل از میلاد. حتی بعد همو آمدن شونم میگن نشانه های بت پرستی و تمایل به بتگرایی بنی اسرائیل در کتابهاش و خاصتا در کتاب تلمود موجود است. این همی بود احوال بنی اسرائیل